تو این سوال یه سطح شیبدار زیر یک وزنه 100 پوندی قرار داره که زاویه 15 درجه هم داره این سطح شیبدار. صورت سوال میگه که در 2 مرحله قسمت الف میگه اگر اصطکاک بین سطح شیبدار و وزنه 0.2 باشه مقدار نیروی پی رو برای اینکه بتونه این سیستم رو حرکت بده و وزنه رو به بالا ببره محاسبه کنیم در قسمت الف، به شرط اینکه این چرخهایی که این زیر هست اصطکاکی نداشته باشه. خب میتونیم بیایم وزنه و سطح شیبدار مجزا تجزیه تحلیل بکنیم. ما یک وزنه داریم به این شکل 100 پوند رو به پایین داره و از سمت سطح شیبدار یه N و یه دونه نیروی برشی رو به این سمت برای وزنه خواهیم داشت. خب این برای وزنه رو به سمت حرکتش از این سمت خواهیم داشت. خب این میشه تجزیه این مقدارش هم هست مو N1. این میشه تحلیل نیروی وزنه. برای سطح شیبدار هم به همین شکل میتونیم تجزیه تحلیل بکنیم. برعکس N1 اینجا قرار داره، یک نیروی مو N1 اینجا قرار داره، نیروی P رو از این سمت داریم و برای قسمت الف که این زیر چرخ داریم یک نیروی N2 هم این زیر داریم. خب میتونیم تعادل استاتیکی برای وزنه و برای اون قسمت سطح شیبدار بنویسیم ببینیم اطلاعات چی به دست میاد. خب برای وزنه بنویسیم سیگما اف وای مساویه با 0 بنویسیم تا مقدار N1 به دست بیاد. اگر سیگما اف وای مساوی با 1 بنویسیم چی میشه؟ ضمناً زاویه رو داریم 15 درجه، یعنی اینجا این زاویه ها همه زاویه قرمز رنگ همه 15 درجه هستند. این زاویه هم 15، این زاویه هم 15. خب برای وزنه میخوام بنویسم سیگما اف وای مساوی با 0 میشه 100 تا رو به پایین 100 پوند به اضافه با مو N1 ضریب اصطکاک رو داریم 0.2 ضرب در N1 بایستی مساوی با N1 ضرب در 0.2 ضرب در سینوس 15 درجه مؤلفه‌اش رو به پایین، مؤلفه مو N1 رو به پایین بایستی با مؤلفه N1 رو به بالا یعنی N1 کوسینوس 15 درجه برابر باشه. خب اگر این مقدار رو حساب بکنیم مقدار N1 به دست میاد. مقدار N1 میشه 109.14. 109.14. پس مقدار N1 به دست اومد. حالا میام برای شکل پایین برای سطح شیبدار سیگما fx مساویه با 0 می نویسم. چی میشه؟ مؤلفه های افقی N1 و مو N1 بایستی با P با هم برابر باشن. خب میشه N1 سینوس 15 درجه به اضافه مو N1 کوسینوس 15 درجه بایستی با P برابر باشه. خب N1 رو داریم مقدارش رو 109.14 ضرب در سینوس 15 درجه به اضافه ضریب اصطکاک 0.2 ضرب در N1 109.14 ضرب در کوسینوس 15 درجه مساوی با P. میتونیم مقدار P رو حساب بکنیم. مقدار P میشه تقریبا 49.5 P مساوی 49.5 پوند. این میشه مقدار نیروی لازم برای اینکه وزنه رو به بالا حرکت بده. توی قسمت بعدی مسئله میگه اگر به جای چرخ‌های این زیر این چرخ‌ها نباشه و اصطکاکی که بین سطح شیبدار و پایین و سطح زیرین هست برقرار باشه و برابر 0.2 باشه ضریب اصطکاکش، حالا مقدار پی رو پیدا بکنیم. خب مجدد همین تحلیل رو انجام میدیم با این تفاوت که این زیر دیگه به جز N2 ما یک نیروی مو N2 هم اینجا خواهیم داشت. با رنگ مشکی نوشتم. خب تجزیه تحلیل همش مثل قبل میشه، هیچ تفاوتی نمیکنه. برای وزنمون تفاوتی نمیکنه، یعنی مقدار N ثابت با N1 ثابت باقی میمونه همون 109.14. فقط برای سطح شیبدار رابطه سیگما fx رو که این دفعه مینویسیم این مقدار مو N2 هم بهش اضافه میشه. پس بنویسم رابطش رو. میشه در جهت x به سمت راست میشه N1 کوسینوس سینوس 15 درجه N1 سینوس 15 درجه به اضافه مو N1
این مؤلفه کوسینوس 15 درجه به اضافه مو n2 مساوی با پی. خب n1 رو داریم 109.4، مو رو داریم 2 جایگذاری میکنیم، فقط n2 رو نداریم. n2 چقدر هست؟ خب برای این وزنه اگه در نظر بگیرید، این وزنه و مجموعه وزنه کلا 100 پونده، پس این پایین مقدار n2 که از زمین وارد میشه اون هم 100 پوند هست، پس n2 این زیر عملا مقدارش 100 پوند مشخص هست. خب پس جایگذاری میکنیم، n1 رو داریم 109.4 ضرب در سینوس 15 به اضافه 2 ضرب در کوسینوس 15 ضرب در n1، 109.4 ضرب در کوسینوس 15 به اضافه با 2 ضرب در 100 مساوی با پی. یعنی عملا به همون پی قبلی 2 ضرب در 100 یعنی 20 پوند اضافه میشه. خب مقدار پی رو اگر حساب بکنید راحت میشه 69.5 20 پوند بیشتر از قبل به خاطر غلبه بر اصطکاک سطح شیبدار با زمین. مقدار پی خواهد بود 69.5 پوند.